قلبي اسفنجي بوتيل دو نوع است يكون بوتيل رفشنه كي در اون پریشانيه نست دوون بوتيله كي اون رو دروش نمي كنند مگر اونهاي كي صاحبي علم استند و حق نمي باشد مگر اين كي كشاد و رفشن است و شيطانهاي جيني به شيطانهاي انسي وصفاس میکنند و با سخنان زینت داده شده خود میخواهند حق را با باطل بپوشانند و آن همه شبهه است. شبهه آن باطل است که لباسی حق پوشیده است. آن اهل باطل را به خود میل میکند و جاهلان و کم عقلان پیروی آن باطل میشوند. الله سبحانه و تعالی فرمود و همچنین برای هر پیامبر دشمنان از شیطان های انس و جن پیدا کردیم که برای فریب دادن بعضیشان به سوی بعض سخنی به ظاهر آراسته القا میکنند و اگر پروردگار تو میخواست این کار را نمیکردند پس آنها را به افترایشان بگذار سوره انعام آیت 112 یعنی زینت دادن باطل با زبان به قلب اسفنجی چیز زود تأثیر میکند که به آن شبهه میبارد و آن قلب از آن می نوشد پس آن در قلب قرار می گیرد امام ابن قیم رحمه الله گفت به من شیخ الاسلام گفتند قلب خود را برای خواهش ها و گمان شبه ها به مثل اسفنج مکن بلکه قلب خود را به مثل شیشه بگردان که شبه ها در ظاهر آن باشد نه در باطن آن که در آن قرار نگیرد آن را با صاف بودن قلب دیده می شود و با سختیش آن را دفع کرده می شود وگرنه هر شک و شبه هایی که از نزد آن می گذرد قلبت از آن می نوشد پس آن مکان شبهات می گردد و از سبب بیماری قلبی که شبهه دارد این نیت فاسد و پیروی به هوا و هوس است پس شخصی که اراده حق را تصدیق نکند از او نیت بد را دور نمی گرداند و بروی حق را به باطل می پوشاند الله سبحانه و تعالی فرمود آیا کسی را دیدی که خواهش نفس خود را معبود خود گرفته است و الله او را با وجودی دانش گمراه کرد و بر گوش و دلش مهر نهاد و بر چشمش پرده پیدا کرد پس کیست بعد الله که او را راه نماید آیا پند نمی گیرد و از سبب های بیماری های قلب که شبه ها را قبول دارد این گرفتنی سبب های که در آن امر الله نیست و توکل نکردن به الله سبحانه و تعالی در رسیدن به حق و هر اون کسی که به غیر الله می پیوندد در خسارت است الله سبحانه و تعالی فرمود به الله معبود دیگری را مقرر مکن آنگاه نکوهیده بیار مانده بنشینی سوره اسراء آیه 22 بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم به الله دعا کرده چنون میگفتند پروردگارا ای رب جبریل و میکائیل و اسرافیل ای آفریدگار آسمان ها و زمین ای آگاه به آشکار و پنهان تو میان بندگانت در مسائل مورد اختلافشان قضاوت میکنی به اجازت و فرمان خود در مسائل مورد اختلاف مرا به حق هدایت فرما تو هر کی را بخواهی به راه راست هدایت میکنی حدیث با روایت امام مسلم و از سبب های بیماری های قلبی که شبهه ها را قبول دارد این تأثیر نکردن حق بر قلب زیرا آن به سبب ترک تعلیم دین و یا گرفتن علم از غیر اهل آن است علی ابن ابی طالب رضی الله عنه گفت وای بر حال آن شخصی که حق را بر دوش دارد لیکن بینایی و فراست ندارد که در اولین نشانه شبهه به قلبش تأثیر میکند نمیداند که حق در کجاست اگر گوید خطا میکند و اگر خطا کرده است نمیداند مفتونی چیزی گردیده است که حقیقت آن را نمیداند پس آن همان فتنه است برای آنی که به آن گرفتار شده است و برای آنهایی که دینشان را شناخته اند همه آن خیر است و برای آن شخصانی که دینشان را نشناخته اند
همان جاهل بودنشان بسنده است. پس مسلمانی که حق را در قلبش جای داده نمی تواند و بیماری شبهات قلب گرفتار گردیده است، برای آنکه یقین او ضعیف بوده بینایی ندارد. پس از سبب های بیماری قلب و شبهات این تأثیر فتنه ها به قلب پیش از داخل شدن حق بر آن است. بنابراین پیامبر صلی الله علیه و سلم به نزد دجال برآمدن را نهی کردند، زیرا به سبب داشتن باطل های آشکار که زود به انسان آن تأثیر میکند و دجال را همراه به همه شبهات فرستاده شده است. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی که آمدن دجال را میشنود از او رو بگرداند. قسم به الله که هر آینه هر مردی که نزد او میبراید و آن شخص گمان میکند که مؤمن است، پس زود پیرو او میشود، پیرو آن شبهاتی که همراه او فرستاده شده بود. حدیث با روایت امام ابو داود.